مدیرم و بسیار زیاد امرایش روابط خوب دارم. امرای همکار هستیم و به شخصیتشون احترام دارم. بسیار باز خوب معلوم نمیشه که من امرای از اونا مقایسه شوم و اونا باز یک برداشت غلط کنن. دیگه به اون خاطر ما به این خاطر آمدیم که برای خود دوست بسازم، برای خود همکار پیدا کنم، یک تیم باشیم ما شما. دیگه بر صورتش خیر است. درس ما میمونه. دکتر صاحب امروز زیاد گپ زدیم، ببخشید. خب دکتر صاحب عزیز، گفتیم در یکی آورتیک ایریا داریم، یکی پولمونری ایریا داریم. آورتا پولمونری در کجاست؟ در اپر استرنال بوردر است، طرف راست و لفت. سیستولیک مرمرایی که دیجا مشنوین، دیجا دیاستول نمشنوین دیگه. دیجا سیستولیک مرمرایی که دیجا مشنوین چی است؟ این مرمرا مربوط استینوزس است. اگر در راست باشه آورتیک استینوزس، در چپ باشه پولمونری استینوزس. اگر میخواین اضافه بکنین اون دربارش ایستی رو یادتان باشه خوب است. این استپ دویتان به درد میخورن. در استپ یک زیادتر ایده به اسپیشتان به این لفر پرسان نمیکنه. دیگه در ترایکاسپید گفتیم دو تا مرمر میشنویم، یکی در سیستول مرمر میشنویم، یکی در دیاستول. و گفته دکتر صاحب این مرمر که است سیستول و دیاستول که میشنویم این نورمال نیست دیگه، پاتولوژیک است. سیستول مرمر که در تریکاسپید میشنویم، چرا در سیستول میشنویم؟ تریکاسپید در سیستول چی رول داره؟ باید در سیستول بسته باشه. وقتی که بسته نبود یعنی ریگورژتان حتما واز مانده. و در دیاستول مرمر که میشنویم، رول تریکاسپید در دیاستول چی است؟ در دیاستول باید تریکاسپید بسته باشه، بس ببخشید واز باشه. یعنی که وقتی که واز نمیشه استینوزس که داشت درست واز نمیشه، از اون خاطر مرمر ایجاد میکنه، پلو خراب میشه. در میترال عین گپ اینمی قانون. سیستولیک مرمر دیاستولیک مرمر هم میشنویم. در منطقه میترال وقتی که سیستولیک مرمر هم میشنویم میگیم میترال در سیستول چی رول داشت؟ طرف چپ وقتی که میترال سیستول صورت میگیره، میترال باید بسته میشه، میگیم حتما در سیستول میترال بسته نشده. این چی بسته نشدن میترال چی میگیم؟ ریگورژتانت میگیم یا میترال والف پرولپس میگیم. صحیح؟ دو گپ هست دی. ریگورژتانت هم در تانال میگیم که چیز میترال والف پرولپس هم میگیم. در دیاستول مثلا وقتی که یک مرمر مودم اپکس میشنویم، اپکس نقطه میترال است دیگه نمیگیره. من زیاد خوش دارم وقتی که در سوال وقتی که من اپکس هم دیدم در سوال امتحان یا هر یور اینا، یعنی اپکس می دیدم قدر خوش میشدم به خاطر که میفهمیدم میترال است. اینی ایریاگات بسیار خراب ایریاست، از پیش آدم گتوت میشه. این اپکس که میدیدم میفهمیدم میترال است. اگر سیستول می بود میفتم میترال. در سیستول چی میکنه؟ در سیستول باید بسته باشه. مرمر اگر در سیستول بود میگم حتما بسته نشده. اگر در دیاستول بود میگم پیش خود چپ میزنیم میگم میترال. در دیاستول چی میکرد؟ در دیاستول باید واز باشه. نه در دیاستول خب میفهمیم که میترال باید واز باشه. میگم خیلی چرا مرمر ساخته دیگه؟ میگم حتما درست واز نشده، استینوتیک است. فهمیدین ایرا؟ دکتر صاحبا بسیاری ها نمونیک ساختن، بسیاری ها برخط راه ساختن. نمونیک هم بسازین خوب است که تایمتان سیو میشه. اما میکانیزمش اگر بفهمین یگان وقت یگان کانفیوژنایی که در سر امتحان برتان ایجاد میشه، باز اینمی مطمئنتان نیست. یگان وقت آدم در بین دو جواب میمونه. باز میکانیزم که بفهمی باز اونمو را میتونی رول اوت کنی. اگر نمونیک باشه باز یگان وقت نمونیکو باز رول اوت کردن نمیتونه بر آدم. نه میکانیزم میتونه. اینا رو میای سر تریکاسپید یا مقسم گفتیم یک سیستولیک مرمر دیجا میشنیم، یکی دیاستولیک مرمر میشنیم. اگر سیستولیکش میدیم چون وظیفه تریکاسپید در سیستول همی است که باید بسته باشه. وقتی که در سیستول ما یک مرمر در تریکاسپید میشنیم میگیم حتما تریکاسپید بسته نشده. و در دیاستول مرمر در که ما در تریکاسپید میشنیم میگیم که در دیاستول وظیفه تریکاسپید چی است؟ وظیفه تریکاسپید اینمی است که در دیاستول باید واز باشه. و وقتی که درست واز نشد یا استینوتیک بود، دیاستولیک مرمر میشنیم. عین گپ در میترال. میترال ایریا یا اپکس یک جایی که بسیار خوبش به مسافه بین‌الذیلی پنجم طرف چپ. اگر سیستولیک مرمر میشنیم میگیم حتما میترال چی نشده؟ بسته نشده. به خاطر چی؟ به خاطر که در سیستول میترال باید بسته باشه. وقتی که در وقت سیستول ما در این قسمت تک مریض در سیستول است میبینیم مرمر میشنیم میگیم حتما میترال بسته نشده. علت بسته نشدن میترال یا ریگورژیتیشن است یا پرولپس است. و پرولپس یک ویدیو بک باز در گروپ براتون میندازم، از یورد سیوش کردیم. در یورد یک ویدیو خوبش به پرولپس است، او را که ببینین باز میفهمین که پرولپس چه قسم باعث میشه که میترال واز بانه. دیگه عین گپ مثل که در تریکاسپید گفتیم میگیم اگر ما در موقعیت میترال که ام اس یا اپکس است در اینجا اگر ما یک مرمر در دیاستول میشنیم میگیم پیش خود چپ میزنیم میگیم میترال باید در دیاستول چی میکرد؟ میگیم در دیاستول باید واز میبود. حتما درست واز نشده که ما مرمر در اینجا شنیدیم. این میکانیزمش. دیگه بعضی کسایی که میگن که در سیستولیک مرمر در والوای کلان استینوزس نشان میده، در والوای خرد دیاستول او قسم هم میتونیم که نمونیک بسازین براتون که زیادتر این قسم میسازن. میگن سیستولیک مرمر
به والوای کلان اینی نمونیکش. والوای کلان چیست؟ اورتا پولمونریس برازیا نمایندگی از استینوزس میکنه. به والوای خرد که میترال تریکاسپیدس نمایندگی از چی میکنه؟ ریگورج میکنه. خلاص اینی آسان رای آسانش. ما براتون دکتر سیبا هم مکانیزم تشریح میکنم، هم نمونیکش براتون میگم. هر دویش یاد داشته باشین. نمونیک سعی استایمتان سیو میکنه، مکانیزم شما را لایفتان سیو میکنه. به خاطر از اینکه مکانیزم اگر نفهمین سوال رولات کردن نمیتونین به نمونیک هم پیش برین، اما اینم یاد داشته باشین، دستتان بالا باشه، سیف سایت می باشین. خب پس میگم اگر یک سیستولیک مرمر ما در هر جایی که میشنویم، اگر والوای کلان بود نمایندگی از استینوزس کرد، اگر والوای خورترک بود والوای خورترک موینی دوتاست نمایندگی از چی میکنه؟ ریگورژتان میکنه. برعکس دیاستولیک مرمر در والوای کلان نمایندگی از ریگورج میکنه، در والوای خود نمایندگی از سینوس. برعکس هم یک شکلیات بگیرین و ساید دیگه شه باز میفهمین، هیچ پروا نداره. خب اینا رو مهم تکستایش هم میکنیم. در مایترال ایدیا گفت سیستولیک مرمر نمایندگی از مایترال ریگورژیتیشن، مایترال پرولپس میکنه. دیاستولیک مرمر نمایندگی از مایترال استینوزس میکنه. اینا اینجا دیگه بسیار مهم است. اینی که ما ماندم در آخر که یا را خوب هضم کنین، یاد بگیرین، باز برین سر گپ اصلی. اینا رو در اینجا سعی کنین. خب اینی ترایکاسپید ایریاس لفت استرنر بردر. لفت استرنر بردر یک جایی که دیگه است که اینجا مسافت بین زوری سیوم میه زیادتر ایره دمی سوالا لفت استرنر بردر میگه. هیچ برادم واضح نمیسیده که اپر است لوور است چیز نمیگه برادم، میگه سیستولیک مرمر یه شنیده شد. این سیستولیک مرمر در کدام حالت شنیده میشه؟ در حالت هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی شنیده میشه. زیاد متوجه باشین. خوب گفتیم که فکرتان باشه که کرشندو دکرشندو مرمر در صفحه آینده میکنیم. شما به یادتان است که تو مرمر اول بالا میره باز پایین میره، یک شدت خاص داره. اینمی وصف چی است؟ اورتیک استینوزس است. اورتیک استینوزس اینم یک وصف داره که در فاکولتا میره. ما خواندیم کرشندو دکرشندو که اول بالا میره باز پایین میره. بسیار زیاد واضح مثلا اورتا را استینوزس مرمرش. اگر شما اینمی را در رایت اپر میبینین مشنوین، میگین اورتیک استینوز است. اگر اینمی مرمره که مربوط اورتا و راس اینمی کرشندو دیکرشندو را شما اگر در لفت مشنوین، باز میگن چی است؟ هایپرتروفیک کاردیومایوپاتیس. این بسیار زیاد دکتر صاحب های دست استپ یک دست دو یادتان باشه. فقط موقعیت لفت رایت برتون اینمی را واضح میسازه که این اورتیک استینوز است یا هایپرتروفیک کاردیومایوپاتیس. فقط اینمی کرشندو دیکرشندو اربیش داره. یعنی یک قدر این تو شبیه است دو مرمر، فقط اینمی تفاوتشون اینمی لفت رایت است. یعنی با یک رایت و لفت بردن استاتوسکوپ ما میتونیم که یک دیفرنشیال دیاگنوز رول اوت کنیم. از خاطر میگم که حالا در اینجا براتون نگفتم وصف مرمره در صفحه آینده میگه، اما ایده از اینمی حالا در یادتان باشه که هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی اینت یک مرمر داره مثل اورتا واره کرشندو دیکرشندوس. اگر طرف راست رایت اپر میشنویم میگم اورتیک بیخی دکتر زه بالا ما ریپورت نشم در امتحان امتحان استپ دوی خود ما اینمی سوال دیدیم که اینمی را میگه برادم که در این دینیا یا که فقط این مرمر میگه کرشندو دیکرشندوس. همی که گفت براتون سیل کنیم که رایت اپر اگر گفت اورتیک استینوزس انتخاب میکنین، اگر در لفت سترنر بولدر گفت میفهمین که اورتا در لفت هیچ وقت سیستولیک مرمر نمیده، در رایت است میفهمین کاردیومایوپاتیس. این بسیار زیاد یک ایره آیلایت میکنیم از کلش که این بسیار زیاد مهم است که تشخیص تفریقی میشه. دیگه دیاستولیک مرمر هم در اینجا میتونین بشنوین. سعی کنین یک ایریای بیخی جدا از این چهار تا کده. این چهار تا را خیاط گرفتین در بین نمی لفت اینجا اگه سیستولیک مرمر شنیدین میگن کاردیومایوپاتیس. وصفشون فقط شبیه نیورتیک استینوزس است. اگر دیگه شما یک مرمر در اینمی لفت استرنال بوردر در بین پولمونری و تریکاسپید شما مشنوین، میبینیم که مرمر در دیاستول است، سیستول نیست. اینا در اینجا چقدر خوب شد ریگورژیتیشن است. سعی کنین اورتا تریکاسپید پولمونری چی ریگورژیتیشن می بود چی استینوزس می بود در این موقعیت خود مرمرای خودم میداد، جای به جای میداد. اورتا چی میکنه؟ اورتا اگر استینوتیک باشه در اینجا مرمر خودم میده، پولمونری در اینجا، اما اگر ریگورژیتان باشه اردوش در اینجا مرمر خودم میده. فرقش چی؟ سعی کنین ما براتون چالش حیات میکنم که چرا ایتون میشه. به خاطر چی؟ به خاطر که اورتا میخواد این طرف بره، نه این طرف جک کنه. پولمونری میخواد این طرف بره. وقتی که ریگورژیتانت میباشه بک فلو میکنه، یعنی پس خونی طرف میه، از یون پس خونشی طرف میه.
یعنی جای به جای دیگه نمیمونه، خون این طرف میاد. یعنی از او خاطر چون به شدت این طرف میاد پایین میاد، روش ریگورج میکنه، طرف پایین فلو میکنه، از او خاطر جایش یک کمک پایین تر میباشه از موقعیت اصلیش. میکسنس کرد برتون؟ یعنی میگم اورتا و پلمونری اینجاست. در وقت سیستول خب گفتیم اون مرمر که ساخت نمایندگی از استینوز است کرد. در وقت دیاستول وقتی که یا مرمر میسازن، پیشتان باز چرت میزنن، میگن در دیاستول اورتا باید چی باشه؟ بسته باشه. در دیاستول پلمونری باید بسته باشه. میگن حتما این بسته نشده که یک مرمر در دیاستول ساخته. خب پس موقعیتش باید در کجا پیدا کنیم؟ میگم که پلمونری اون وقتی که والوش ریگورد میباشه اینجا فلو میکنه، پس ریگورد میکنه کل میخون، پس در اینی موقعیت میه اورتام که میکنه در خود والو جای به جای استاپ نمیمونه، نه بک فلو میکنه. از او خاطر جای از این تغییر میکنه در خود والو، مرمر نمیشنوید، کمک پایینتر میشنوید. این دکتر سبی صفحه بسیار زیاد مهم بود. دیگه ببخشید من اکثر زیاد متاکید کردم، چند دفعه تکرار کردم. اگر کس سوال داره خوب، اگر نداره دیگه خیر بریم به صفحه پایین صفحه که یک موضوع دیگه است. استاد ببخشم پاراسترنل کدام قسمتش بود؟ چون در یورد زیاد همی پاراسترنل آورده. بله پورا استرنال دکتر سب اینی دو طرف باشین که مسافه را بالا برمیداره. اینی نمیره پورا استرنال، میگه دو طرف استرنوم. یک ایست مایترل در بین نمیاد. دیگه یک میترال دور است، نه افکس است میترال. پورا استرنال نه باز براتون مشخص میسازه. مثلا اگر اپر گفت میفهمین که اورتا پولمونریس، اگر لور گفت میفهمین تریکاسپید است، اگر لفت استرنال گفت میفهمین که چی است، میفهمین که موقعیت چیز، موقعیت اینی هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی درست است. تشکر. زیادتر بسیار سخت است اگزکتلی که آدم استتوسکوپ ایجاب کنه و درست بشنوه. دیگه یعنی بر ما شما در این لول بسیار مشکل است که ما تشخیص بده بتانیم، بسیار اسپسیفیک است، اما فهمیدنش اینا توقع دارن که ما بفهمیم این میره. دیگه فقط این میره که شما پر استرنال خوب است که مثلا بفهمیم که پر استرنال طرف استرنوم امی یعنی پارا ورتبرال که میگن نیده چی پارا ورتبرال، یعنی دو طرف ورتبرا. پارا استرنال دو طرف استرنوم، این هم یک مانومیتر. دیگه زیادتر اینه میگه پارا متوجه باشین. دیگه اگه سوال نیست که بیایم در مانورا. این هم دگاله های دست اینی موضوعات که در می دو صفحه بسیار زیاد مهم است. دکتر سیبا زیاد سوال میبینیم از این بخش قلبی. دیگه خصوصا در استپ دو حتی زیاد مهم است، به خاطر که قلبی بسیار یک بخش چالنجینگ بود. کل بخشات چالنجینگ است و یک کمک زیاد چون از نظر اپیدیمولوژی شما میفهمین که انسیدنس خو میفهمین نه واقعیات نو. این انسیدنس کاردیوواسکولار دیزیز در امریکا نمبر یک است، یعنی اکثریت مردم که در اینجا چی میشن از خاطر کاردیوواسکولار دیزیز است. در اینجا بسیار زیاد سر کاردیوواسکولار توجه میکنن به خاطر که نظر و تقاضای محیطشان است. در اینجا مریضی های کاردیوواسکولار بسیار زیاد است. اینا ریسرچ میکنن، میبینن که کدام مردمشان به کدام مریضی زیاد است. همون مریضی که زیاد بود موقعیت باز سر زمو زیادتر کوشش میکنن که دکترشان توجه داشته باشه. یک مریضی که بسیار زیاد نادر است، مثلا توبرکلوز در افغانستان زیاد است، در اینجا نیست. او را در امتحان پرسان میکنن مگم زیاد سرش توجه نمیکنن به خاطر که در اینجا کامن نیست. یا مثلا روماتیک هارت دیزیز، روماتیک هارت دیزیز زیادتر در افغانستان و در مملکت های دیگه است. در امریکا بیخی نیست به خاطر که یا پریونت میکنن، پرایمری پریونشن میکنن. وقتی که یک طفلک استرپ فرنجایتس میگیره بر از او تداوی میکنن، شهر نمیمونن که او روماتیک فیور دیولپ کنن. دیگه از او خاطر اینا بیخی پاک است چیشان میفهمند کسایی که به اینجا تولد شدن در امریکا. دیگه از او خاطر اینا زیادتر نظر به اپیدیمیولوژی خود توقعشان نظر مضمون بالا میره. دیگه مثلا لنگ کانسر ها زیاد انسیدنسش چیست، شاید شما خوانده باشین در بخش استاتیکس. خب به هر صورت اینی هم اهمیت کاردیوواسکولار که چرا کاردیوواسکولار زیاد در اینجا مهم است، به خاطر که اکثریت وقوعات مرگ میدیا از لنگ کانسر است یا از کاردیوواسکولار است. دیگه میایم سر مانورا. مانورا چیز کارهایی که ما میکنیم روزمره. استندینگ استاد خو کلگی میشن، شکر آدم زنده جان دیگه چی مریض باشه چی جور باشه یک استاد خو میشه. والسالوا چیز اونمو فشار داخل بدن که بالا میبریم یگان وقت نه، وقت مثلا یا وقت دفکیشن یا در وقت دیگه فشار داخل بدن بالا میبریم اونمو والسالواست. پاسیف لگ رایزینگ
یعنی وقتی که پای بالا میکنه یک مریض دخل میکنیم پایش از زیرش یک دو تا بالش نمیمونیم. اینی چیز پاسیو لگ رایزینگ، یعنی خود مریض پای خود بالا نمیکنه، شما در زیر پایش بالش نمیمونیم. اگر اکتیو لگ رایزینگ باشه یگان تا قرار خودش دراز میکشه، پای خود از سر کوچ بالا میکنه، اونو اکتیو لگ رایزینگ است خودش میکنه. نی وقت پاسیو لگ رایزینگ یعنی که شما پایش بالا میگیرید، در صورتش اونمو یک مانور است. اسکواتینگ یک نفر که میشینه تو آدم که سر دو پای چی میگن به اصطلاح آمیانه چندک که میشینه این اسکواتینگ است. هند گریپ وقتی که آدم بازوی خود بغل میکنه، حک میکنه خود می اینمی خودش هند گریپ است. انسپایریشن چی مونه؟ وقتی تنفس، وقتی که تنفس میکنیم فشار صدر پایین میه. ایره پیشتر براتون گفتم. اینی رو براتون گفته که cardiovascular changes در این مونورو وقتی که ما اجرا میکنیم در cardiovascular چی درک میشه؟ میگم وقتی که ما استاپ میشیم پریلود کم میشه. وزیست که چرا پریلود کم میشه؟ پریلود چی است؟ روزهای قبل ما خوندیم پریلود عبارت از مقدار خون است که توسط وریدا به قلب میآید. این حالا ایره که فهمیدیم که مقدار خون است که به قلب میآید توسط چی میآید؟ توسط ورید. وقتی که ما استاپ میشیم قوه جاذبه سر ورید زور میشه، طرف خود کش میکنه خونه، ورید قدر استقامت زیاد نداره که در مقابل قوه جاذبه زمین چی از او خاطر پریلود میباشه مگم کم میباشه. فهمیدین؟ و از او خاطر لفت ونتریکولار والیوم چی میشه در این حالت؟ کم میشه. و در والسالوا هم همین قسم. والسالوا برعکس اینسپایریشن است. در والسالوا فشار داخل بالا میره. وقتی که فشار داخل بطن بالا رفت ورید همیشه در مقابل فشار بالا رزست کرده نمیتونه که پمپ کنه خونه. از او خاطر پریلود کم میشه، لفت ونتریکولار والیوم کم میشه. میایم دیگهش که پاسیو لگ رایز است. وقتی که پای مریض بالا میکنیم ما خود ما به شکل پاسیو این چی میشه؟ پریلود خوبش میسازه. چرا مثلا یک مریضی که در شاک میباشه فشارش پایین میباشه، حتی می موسیقیدو در خانه نمیگه که حالا فشارش پایین آمده زیر پایش بالش تبان نمیفهمن. علتش چیست؟ علتش چیست که وقتی که ما زیر پای مریض بالش میمونیم یا پایش بالا میگیریم در بد چی میشه؟ برای ورید کمک میکنیم که فلو کنه خوب صحیح بیاید طرف قلب. درست است. ورید وینوس ریترن خوبش میشه، پریلود بالا میره، لفت ونتریکولار والیوم بالا میره. اسکواتینگ چیست؟ اسکواتینگ وقتی که ما مثلا دولت نشسته می باشیم چندک نه که می شیشتگی بازی را یک عکس شده گروپ هم براتون میپرتم، باز در گوگل هم سیر کنین که اسکواتینگ کدام پوزیشن هم میگه. در اینی حالت چون فشار چون چی میشه دولت اسکواتینگ هم پریلود بالا میره هم افترلود بالا میره. اینی لفت ونتریکولار والیوم در اسکواتینگ بالا میره. در اینی حالت اسکواتینگ که زیادتر در فکر کنم که در تترولوژی فلوت است. امی اوت تسپلس او را در مکس نمیکنیم. این امی پریلود و افترلود دولت که آدم میشینه دولت نشسته هم بین سوتر نخود میسازه. دولت که بچاوکی شتیم نه تو قسم سرده پایی که میشینه نکوشش میکنم یک شبانم برتن هم پریلود خوب میسازه، بین سوتر خوبش میشه، هم افترلود انکریز میکنه. افترلود به خاطر از این انکریز میشه که در اینجا فشار روبروی قلب زیاد میشه دولت اسکواتینگ. دیگه میایم سر هند گریپ. وقتی که دستای خودت بسته میکنیم یا ای که مثلا مشت میکنیم دستای خود، واضح است که ما در مقابل شریان یک فشار ایجاد میکنیم. وقتی که در مقابل شریان فشار ایجاد کردیم اینمی شریان در مقابل قلب است. قلب همیشه خون خود به طرف وسل به طرف آرتری پمپ میکنه، به طرف آرتری پمپ میکنه. وقتی که آرتری در ما فشارش بالا میبریم قلب همیشه باید فشارش بالا باشه، آرتری یک کمک پایین باشه که پمپ کرده بکنه. وقتی که ما هند گریپ میکنیم فشار در آرتری بالا میبریم. فشار در آرتری که بالا بردیم در مقابل قلب افترلود زیاد ایجاد میشه، قلب مجبور است کار خود زیاد کنه. این چی میشه؟ فلو را ریورس میکنه. ما همیشه براتون گفتیم که فلو همیشه از فشار بالا به فشار پایین است. وقتی که ما هند گریپ میکنیم فشار در آرتریا یا در آرتریایی که در مقابل قلب از بالا میره، از او خاطر فشار بک فلو میکنه، یعنی از فشار بالا به فشار پایین میره. از او خاطر فلو ریورس میشه و والیوم در ونتریکل چی میشه؟ زیاد میشه، به خاطر که پس فلو پایین اومد. نه دیگه در انسپایریشن گفتیم چی گپ میشه؟ در انسپایریشن چون فشار داخل صدر پایین میاد، فشار داخل صدر پایین آمد او یا خوب صحیح میتونه که مثلا فشار که کم باشه خوب ریترن خوبش کنه. ایره پیشتر براتون گفتم در رایت هارت و به طرف لفت وینوس ریترن کم میشه. واضح است دیگه وینوس ریترن که به طرف راست است او خون اکسیژن دار است. وینوس ریترن که به طرف لفت است ببخشین
این به طرف راست که از خونش بدون اکسیژن است و طرف چپ خونش اکسیژن دار است، از اون خاطر به این طرف کم میشه، به خاطر که وقت در انسپایرشن واضح است دیگه که طرف راست زیاد مهم است بر ما از طرف چپ کرده، به خاطر که انسپایر که میکنیم اکسیژن میگیریم، اکسیژن به شش میره و شش میگه که تو طرف راست خونش زیاد بساز که من اکسیژن های خود دو بتم دیگه می طرف چپ باز وینوسیترش میشه کم میشه در وقت انسپایرشن. اینا تاثیرات اینمی مانورا گفتیم در سیستم قلبی و این تاثیرات داره. اینا ما میبینیم که بعض مرمرها است که کتمی مانورا زیاد میشه، بعض مرمرها است که کتمی مانورا کم میشه. مرمرهایی که توسط این مانورا زیاد میشه چی است؟ اگر مکانیزمش ما بفهمیم که مرمر چطور ایجاد میشه، میفهمیم که کدام مانورایی را زیاد میسازه کدامش کم میسازه. اینجا گفتم mitral valve prolapse و hypertrophic cardiomyopathy. هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی کدام حالت میگن؟ خب این قلب است، مثلا این لفت اتریوم است، این رایت اتریوم است، این لفت ونتریکل است، این رایت ونتریکل است. هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی که میگیم ما به این معنی که قلب یک قسمتش هایپرتروفی کرده، خصوصا حکم که میگن نه هایپرتروفیک ابستراکتیو کاردیومایوپاتی، این حکم میگن. این زیادتر بین قسمت سپتوم می باشد، یعنی یک ژنتیک دیزیز است. در ژنتیک شاید خوانده باشین که این سمپتوم خود ونتریکال سمپتوم چی می باشه؟ از همون پیدایش دیگه اوتوزمال دومینانت هم است که از همون پیدایش در یک فامیل این همی سمپتوم قلب هایپرتروفیک می باشه. کلا قلب نه، یکی خو هایپرتروفیک کلا قلب است به خاطر هایپرتنشن است، به خاطر استنوزس است، اما هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی یک ژنتیک است، یک مریضی ژنتیک است که در یک فامیل نمی یک جین به خاطر میمایزین که است و نمی جین دفکت می داشته باشه، این همی قسمت ونتریکل هایپرتروفیک می باشه از سابق. اینو در اینجا چی است؟ مرمره که در اینجا ایجاد میشه وقتی ایجاد میشه که قلب خالی باشه. قلب که خالی بود اینی هایپرتروفیک کس دم والو بند میکنه. قلب که خالی باشه از او خاطر یک مرمر ایجاد میکنه. این مرمر چی وقت کم میشه؟ وقتی که قلب پر باشه. براتون چه قسم میک سنس کنه؟ به خاطر فکر کنید پیشتاتون اینی قلب هایپرتروفیک اگر جمع باشه، نه تو فرقرک باشه، ای دبنش چی نباشه، از این طرف هم جمع باشه، از این طرف هم اینجا فلو بسیار کم باشه، والیوم بسیار کم باشه، اینی والفک که از دگام خورد میشه، دگام خورد میشه، فلو کمتر میشه، از اون خاطر والیوم که دیگه کم بود اینمی به سمتوم دم روی والو میگیره. والو چی میکنه؟ باعث میشه که والو کمک استنوتیک شوه، دم روی والو بسته میکنه، یک مرمر ایجاد میکنه. اینو چی وقت مثلا ما میتونیم که این مرمر از زیاد کم کنیم؟ مثلا اینی والو گفتیم که دیوار قلب یا جدار قلب ضخیم است، هایپرتروفیک است. اگر این قلب والیوم خوبش برش بیایه یا خوب والیوم بیایه، این قلب واز میشه، واز که شد اینی جدار دور میره، این دم را واز میشه. صحیح. از او خاطر وقتی که پریلود زیاد میشه این قلب خدا کلان میکنه، ایجا کلان میشه. اینی هایپرتروفی هست، ایجا کس هایپرتروفی ژنتیک به ایجا هست. اینا ای چی میکنه؟ این کمک دور میره، این دم رای والو اورتا را واز نگاه میکنه، میمونه که خون بیرو برای درست مرمرش کم میشه. مرمر است مگم دیکریز میکنه. اما در صورت که والیوم مو کم میسازیم، پریلود کم میسازیم، مقدار خون عوض که 3-4 تا تیرک به دیجه مثلا 2 تا میایه، والیوم که کم اومد ای خو سیستول میکنه. در وقت سیستول چون والیوم کم است اینمی ونتریکل صحیح دایلیت نمی باشه، والیومش کم است، از او خاطر وقت خود در سیستول والیوم که کم بود اینمی جایی که ضخیم است هایپرتروفیک است، اینمی نیم والو و یک کمک والو پت میکنه، از او خاطر باعث میشه که یک مرمر صدایش زیاد شوه. خب پس از همون خاطر گفته که در هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی وقتی که لفت ونتریکولار کم شد والیوم کم شد به مکانیزم که گفتم براتون، به خاطر همون قسمت هایپرتروفیست دم والو میگیره، باعث چی میشه؟ باعث از میشه که مرمر انکریز شوه. مرمر همیشه که پاور پرترک باشه زیاد می باشه، به خاطر که فشار زیاد میه، خون زیادتر کوشش میکنه که برای مرمر ایجاد میکنه. پس هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی در چی وقت پاورکش دگام خورد میشه، اوت فلو خورد میشه؟ در صورتی که والیوم کم باشه. والیوم که کم بود اون ونتریکل خوابیاز و جمع می باشه و قدر صحیح واز نمیمونه، و اگر هایپرتروفی هم داشته باشه بیخی قسمت والو و کمکش بند میسازن، ابسترکشن میته اوت فلو را و مرمر شدتش زیاد میکنه.
وقتی که شما سر یک مریض به هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی مشکوک باشین، مریض چی میگن؟ میگن استاد شو که اینا رو ما گوش کنم مرمرتا. اول در حالت خوابیده گوش میکنین، میبینین که یک مرمرک داره آدمی. قسمت که چی گفتم براتون نیدم، قسمت ترایکاسپید که بود یادتان هست نید، گفتم مرمرک که در ترایکاسپید کرشندو دکرشندو میشنوین در طرف لفت ای هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی است. مرمرک چی میگن؟ میگن ای خو کرشندو دکرشندو است، درست است. میگن خیلی ای در کدام موقعیت است؟ در ترایکاسپید. میگن تریکاسپید خو نیست، به خاطر تریکاسپید مرمر کرشندو نمیشنوین شما. میگن اورتیک استینوز هم نیست، به خاطر چی؟ به خاطر که اورتیک استینوز خود در لفت شنیده نمیشه، در رایت شنیده میشه. میگن حتما هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی است. میگن بیا خیر امیر یک کانفرم کنم که امی است نیست. مریض میگن بخاطر تو یک استاد شو که اینا رو گوش کنم مرمرتا یا بشی. که وقتی که مریض استاد میشه یا از جای خود میشینه از حالت خوابیده، وقتی که شما میبینین میخواین پریلود کم بسازین، وقتی که پریلود کم شد اینمی مرمره که شما دولت خوابیده شنیده بودین یک وقت میشنین که بیخی زیاد شدید شده، باز بیخی دیگه دیاگنوزتان کانفرم میشه، میگن این مریض مرمرش طرف چپ است، کرشندو دکرشندوس. من مشکوک بودم با هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی. نظر و مکانیزمش اگر ما پریلود کم بسازیم این مرمر شدید میشه، بازوان دلتان جمع میشه، میگنی هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی داره. ما خوش میشیم که تشخیص میکنیم اما مریض بیچاره دیگه بسیار یک امرجنسی خراب است، خصوصا به جوانا زیاد می باشه هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی، به خاطر که اوتیسم دومینانت است. نه در هر فامیل یک نفر می داشته باشه، مثلا پدر که داشت بچه می داشته باشه، باز اولاد از اون می داشته باشه، یعنی نسل به نسل انتقال میکنه. و این کسایی که ایده دارن بسیار زیاد یعنی سپورت ها و یاره کردن نمیتونن، بسیار یعنی یک موربید کاندیشن است که زندگیشون افکت میکنه. از اون خاطر یک حالت بسیار خراب است و در امریکا واقعیت از بسیار زیاد است. سوال از زیاد میاد، زیاد ایره متوجه باشین. خب دیگه مایترال والف پرولپس چیست؟ مایترال والف پرولپس هم فقط مکانیزمش اینه می هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی وراست، اما در مایترال والف پرولپس کدام چی نیست. در مایترال والف پرولپس کدام زخیم شدن و ونتریکال یا نیست. یک قسمت از مایترال پرولپس میکنه. چه قسم؟ وقتی که بطن سیستول میکنه مایترال باید بسته شود دیگه. و مایترال چی میشه؟ مایترال تو مثل یک چتریگک وارد داخل اتریوم میره. ما براتون ویدیوش باز در گروپ میمونم. اینا لو وقتی که بطن خوب پر باشه اینمی مایترال نمیتونه تو طرف تو اتو یک چیگه که براتون یک رسم بکشم. اینی لفت اتریوم است، نه این لفت ونتریکل است. اینی گه چیز مایترال است. در وقت سیستولی مایترال باید نرمال باید بسته باشه، اما بعض وقتا اینمی مایترال این تو پرولپس میکنه میره طرف چیو. در وقت سیستول پرولپس میکنه بسته میباشه، اما اینا تو یک چیگه که بخواد میسازه به طرف بالا پرولپس میکنه. از اون خاطر یک مقدار خونه که در بطین است یا میره طرف اینمی پرولپس شدگی. از اون خاطر ایره مثل مایترال ریگورژیتان تو سیستولیک مرمر میسازه در وقت در موقعیت مایترال. اینا یوم مثل مکانیزمش مثل هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی هر قدر در بین لفت ونتریکولر والیوم زیاد باشه ایره چی میکنه؟ ایره راست نگاه میکنه، نمیمونه که این برآمدگی ایجاد شود. اینمی که چه قسم این با وجود میاد. یک ویدیو است از یوورد در استپ یکم شاید باشه در یووردش میره سیو کردم، ویدیوش بسیار مقبول براتون نشان داده. او را باز روان میکنم از مک رسم مکه او خوبتر براتون تشریح میکنه دیگه. او را باز ببینین حتما در گروپ. خب پس میگم یوم مثل چی است؟ مایترال والف پرولپس هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی وقتی که پریلود ما کم میسازیم این شدتش زیاد میشه. وقتی که پریلود زیاد میسازیم شدتش کم میشه. پس دیگه یک مت سیستولیک کلک هم دیش لیده میشه که هم تو به خاطرتون داشته باشین. مایترال مت سیستولیک کلک ام اردوش چی است؟ یک کلک هم می داشته باشه دیگه. اونمو وقتی که پرولپس میکنه یک صداقت میکشه. خب این فهمیدیم. اینا رو دیگه مرمرایی که دی مانوره دیکریز میکنه یا چیز موست مرمر دیگه می چیز غیر از این نمیده. تا هر مرمر دیگه کس وقتی پریلود کم کنیم دیکریز میکنه. این قسم از یاد کنیم. اتانا دانا نکنیم استیموتی کریگورژتانت هر چیز دیگه کس اوورال بگوید یادتان میره در امتحان حالا میخوانیم دانه دانه سخت میشه برتان. اینی طرف که یاد گرفتیم باز ایدگیش میگن دیگه مرمرات چیز مرمر دیگه کس کلش کم میشه. پس میگم در وقت استندینگ و والسالفا پریلود کم میشه. پریلود که کم شد کدام دو مرمر زیاد میشه؟ یکی مایترال والف پرولپس، یکی هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی. دیگه کدام مرمرها خیلی کم میشن؟
میگیم everything else. اینمی دوتا زیاد میشه دیگه کلش کم میشه. درست است؟ اینو تا از یادش کنیم که به خاطر کارتون آسان شود. دیگه میایم سر پاسیو لگ رایزینگ. گفتیم در پاسیو لگ رایزینگ ما پریلود زیاد میسازیم. اینا رو پریلود که زیاد دادیم شما چون میکانیزم میده تا را میفهمین که پریلود که کم شد یا مرمرش زیاد میشه. اینا رو پریلود که ما زیاد ساختیم اینا رو چی میشه؟ ای زیاد میشه. ای چی میشه؟ دیکریز میکنه مرمرش. خب میگن وقتی که پریلود ما کم ساختیم والیوم در لفت ونتریکل کم شد. این ضخامت قلب باعث شد که فوا بند شود. میترال والو پرولپس هم زیاد پرولپس کرد. از او خاطر مرمر چی شد؟ انکریز کرد. اینال اگر مریض میگم که استاد شد میشنویم میبینیم که مرمرش شدید شد، پس میگیم که اینال خواب و زیر پایش یک دو تا بالش نمیمونیم میبینیم مرمرش کم شد. بیخی دل مجمع میشه. میگیم به خدا اینمی یا میترال والو پرولپس است یا حکم است. به خاطر چی؟ به خاطر که پریلود که کم ساختین مرمر زیاد شد. پریلود که زیاد ساختین مرمر کم شد. خون کافی آمد به اینجا آمد یا خون کافی به اینجا آمد. قلب آمد خوب صحیح کلام ساخت. اینمی قسمت زخیم قلب کمک دور شد از فوا. چرا کم دور میسازیم؟ نه دیگه مجبور هستیم که بطاین پر کنیم که امی بندشک دور شود. هر قدر که در بین بطاین بلاد انداخته میریم اونم قدر بطاین کلان شده میره فوقش و مجراهایی که باید واز شوه اورتا خصوصا اوتفلو اینمی چی میشه؟ را برش واز میشه. اینمی موانع از سرش دور میشه و چی از مایترال والف باشه چی از کم باشه. از او خاطر پس میگیم که در صورت که ما پریلود کم میکنیم والیوم قلب کم میشه. میترال هم پرولپس زیاد میکنه. اما قسمت زخیم قلبم را بند میسازه. از او خاطر مرمر انکریز میکنه. برعکس وقتی که پریلود زیاد میکنیم میترال والف پرولپس هم اگه باشه مرمرش کم میشه در حالت انکریز پریلود و حکمم. اینالی این داره که شما یاد گرفتین اینی دگایشه دیگه میگن everything else. در دیکریز پریلود میترال والف و اورتا انکریز کرد دیگه کل چیزا دیکریز کرد. وقتی که پریلود زیاد کردیم میترال والو حکم چی شد؟ دیکریز کرد نی مرمرش دیگه. خیلی کدام مرمرها انکریز میکنه وقتی که پریلود زیاد میسازیم. میگیم دیگه everything else تونوتیک ریگورژتان موست مرمر. خلاص کارتان دکتر سایبا آسان بسازین. در درس خواندن روز ما به دکتر سایبا به دوستان گفتم زیادتر دو رقم استادی است. یکی میگه سمارت یکی هارد. هارد خواندن بسیار خوب است که آدم هارد استادی کنه. گپ بد نیست اما به خاطر چی باید سمارت آدم باشه؟ به خاطر چی؟ به خاطر ما و شما کدام پادکست کدام چالش نداریم کدام مسابقه نداریم که نشان بدیم که ما لایق هستیم یا تو. هدف ما اینمی است که این امتحان پاس کنیم به امریکا را پیدا کنیم رزیدنسی شد چانس بگیریم. از هر راهی که میشه. اگر از راه میکانیک کردن میشه یک نفر میکانیک خوب کردن میتونه نمونیک جور میکنه اسکیچی سیل میکنه یک نفر دیگه از پسته دکل شازیات میکنه یورده. یعنی هر راه میتونه آدم استفاده کنه اما راه را که براتون کوتاه میسازه اسمارت باید باشین. اسمارت استادی کنین یعنی خوبش درس کنین. جایی را بخونین که به دردتان میخوره. پشت خط به خط نگردین. اینی کسایی که امتحان دادن ما مثلا امتحان دادیم دکتر سلطانی امتحان داده و هر کس دیگه که دمی آخر امتحان داده براتون میگه که اینی را بخون اینی مهم است اینیش مهم نیست. شما اونمو کار بکنین ترست کنین سرش به خاطر که او از امور را تیر شده. اینا شما مثلا اینمی را براتون آسان میشه. شما کلش هم میتونین خواندن از یاد کردن میتونین خط به خط مگم باز وقت در آخر که میرسین ایره مینتین کردنش براتون سخت میشه. شما اونمو قسم درس بخونین که مینتینش کرده بتونین تا آخر به خاطر که باز مضمونای دیگه در سرش میاد. شما باز کل جزئیات یاد کردن هم میتونین. از اون خاطر everything else که من براتون میگم باز ایره اینا که درس خلاص شد یگان تا باز میره پیام میتم میگه اینی everything else گفت مرموی نید نگفت که سینوتیک چرا رگورژتان چرا. من میتونم میکانیزمای کل از ایره براتون تشریح کنم اما وقتتون مهم است نه که ضایع نشه سرش. ایره خودتون هم پیش خود تصور کنین میفهمین که یک بال که سینوتیک باشه ما پریلود کم کنیم سرش واضح است که مرمرش کم میشه. وقتی پریلود زیاد کنیم کارش زیاد میشه وازم شدن نمیتونه مرمرش زیاد میشه. خب ایره خب آدم میتونه میکانیزمش بگه براتون اما وقتتون بسیار زیاد مهم است. وقتتون سیف کنین اینی را بخونین بگوین که پریلود وقتی که کم شد دو مرمر دو چی میشه؟ دو مرمر زیاد میشه. میکانیزمش فهمیدین و وقتی پریلود کم شد تنها اینمی دو مرمر شدتش زیاد میشه دیگه کل مرمرها در جایی که میشنوین کم است. خلاص پشتش نگردین دیگه استینوز است و ریگورژتان تصوراتوس پولموناریس چیز رو نمیگردین پشتش. و همین قسم پریلود
پریلود هم میگیم که اگر زیاد شوم این امیدو مرمر کم میشه، مکانیزمش هم فهمیدیم و everything else چی میشه زیاد میشه. یعنی وقتی که یک مریض شما خو میتین زیر پاش دو تا بالش نمیمونین، میبینین که مرمر که شنیدین زیاد شد، میگن این دیگه مایترال آکام نیست، این چیست؟ یا اورتیک استینوزس است، یا کدام ریگورژیتانت است، یا کدام مرمر دیگه. باز دیگه دفعه کلینیکیش براتون کمک میکنم. دیگه یک 5 دقیقه دیگه هم دکتر صاحب دست میکنیم، به خاطر که امروز گپای اضافی زیاد زدیم. ما براتون زیاد میخوایم درس بکنم، نماز صبح قضا نشه. دیگه در اسکواتیم گفتیم هم پریلود زیاد میشه هم افترلود زیاد میشه. این پریلود که زیاد شد شما خب دلتان خوش میشه، میگین نمی حکم و چی مایترال واز پرودکتس خب مثل که در اینجا پریلود زیاد شد، مرمرش کم شد، میگن برو شکرانی خب مرمرش کم شد. نه ایره خوب میفهمین. اینا پریلود و افترلود که زیاد میشه باز اونمو قسم دیگه مرمرها everything else چی میشه انکریز میکنه. یعنی وقتی که یک مرمر شما در وقت اسکواتینگ میبینین که انکریز کرد، ایده تا برتون چی میشه میگن خب دیکریز میکنه، انکریز نمیکنه، رول اوت میشه، میگن everything else چی میشه زیاد میشه. دیگه ده هندگریپ چی است؟ ده هندگریپ ده افترلود زیاد میشه. همین افترلود که براتون گفتم شما دیگه میفهمین که افترلود فشار است که در پیش روی قلب است. قلب مجبور است که تونمو فشار جنگ کرده برای تایی که اونمو سرمو فشار زور شود که خون از خود بیرون کنه. نه یعنی قلب است در بینش خون است، ونتریکل لفت ونتریکل نه در بینش خون است. این میخواد که نمی خونه پاش کنه به طرف مقابل. در پیش رویش اورتا ایستاده است، اورتا یک فشار بلند داره. اینا ونتریکل زامت میکشه تا که نمی فشارش سر اورتا زور شده که خون از خود بیرون کنه به طرف اورتا پمپ کنه. وقتی که ما هند گریپ میکنیم این افترلود دبل میسازیم، زیاد میسازیم. از او خاطر اگر یک اورتایی که ریگورژیتانت میباشه، مایترال ریگورژیتانت ویستی، اینیو کس مرمرایش چی میکنه کلش انکریز میکنه، به خاطر که افترلود زیاد شد. اگر اورتام ریگورژیتانت باشه افترلود زیاد است، این خب خیلی زورش نمیرسه، این خب یا زود نوس است کم وقت نی این افترلود که در مقابلش زیاد نی. افترلود تنها مربوط اورتام نمیشه، کل شریانایی که در روبروی قلب است متوسط و خرد و کلان کلش دیگه اینا اورتا ریگورژیتانت است، بکفلو میکنه کل خون طرف عقب می بکفلو کرد، مرمر چی میشه انکریز میکنه. مایترال ریگورژیتانت هم مقسم بیستی هم مقسم. یعنی قلب وقتی که در مقابلش فشار زیاد باشه خون به عقب برمیگرده، عقب برگشتنش باعث انکریز مرمر میشه. دیگه مرمر که دیکریز میشه چی است؟ اورتیک استینوزس است. اورتیک استینوزس وقتی که افترلود زیاد میسازیم، یا اورتیک استینوزس هم بیازو چی است؟ بیازو قلب اورتای استینوتیک است. وقتی که افترلود زیاد ساختیم مرمرش دیگه هم دیکریز میکنه، یعنی هیچ خون بیرون برآمده نمیکنه دیگه از قلب. از اون خاطر همیشه مرمر وقتی ایجاد میشه فلو یا مشکل یا ریگورژیتانت میباشه یا ای که فلو خوبش نمیباشه. وقتی که افترلود زیاد میکنین کل چیز به فیور اورتا میشه. این خودش استیموتیک است، افترلود هم زیاد ساختین دیگه فلو هیچ خوبش صورت نمیگیره، از اون خاطر مرمر چی میشه دیکریز میشه. و هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی هم همون قسم. افترلود که زیاد کردیم این خوش میشه. چرا؟ به خاطر کل خون در قلب میمونه. در قلب که خون بیرون برآمده نتونست نی والیوم در قلب میمونه. هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی چیش زیاد میشه، همین هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی مرمرش دیکریز میکنه. دیگه انسپایریشن بسیار آسان است که ایره یادتان باشه. در انسپایریشن همیشه فکرتان باشه که تنفس زیادتر به فیور رایت ونتریکل است، به طرف راست زیاد. از وقتی که شما میگین که تنفس کدام مرمرها را زیاد میکنه؟ مرمرایی که به طرف راست است انکریز میشه. چرا؟ به خاطر که انسپایریشن مربوط به طرف راست قلب است. کل وظیفه کل سرکارش که تم راست است، نه که اکسیژن است و وینوس ریترن است و کل گپ است. ایره چه قسم میگن ام اینسپایریشن. اگه دیدین مثلا در یک سوال براتون میگه یک مرمر در وقت اینسپایریشن زیاد شد، امین لفت دفعتا رول اوت میکنن، میگن مشکل در چی نیست، لفت نیست رایت است. چرا؟ به خاطر که اینسپایریشن زیادتر به طرف راست ارتباط میگیره و علتش هم براتون تشریح کردم که وینوس ریترن زیاد میشه. ایره کمکی چون آخر صنف است تست براتون درس دادم، خدا کنه که ایره گرفته باشین دیگه انشالله بخیر. فردا اگر که آمدم من بازی براتون کوشش میکنم که از سر تشریح کنم، به خاطر که این چارت بسیار زیاد مهم است. کسایی که یاد نگرفتین یک بار دیگه گوش کنین، در کتاب هم سر بتین، هر مکانیزم را که نفهمیدین مرا بگین و براتون از سر تشریح میکنم. دیگه دکتر صاحبای عزیز فکر کنم درستان برای ما بس باشه دیگه. خدا کنه